میکرو شماره 1. رازهای کارآفرینی موفق را کشف کنید. نمرات خوب بگیرید، مدرک دانشگاهی را دریافت کنید و از نردبان شرکت به سمت بازنشستگی راحت و آسان بالا بروید. این مسیر زندگی استانداردی است که هنوز بر جامعه مدرن حاکم است. اما در مواجهه با پیشرفت تکنولوژی، روش زندگی و کار ما به طور کامل در حال تغییر است و همین تحولات راه اندازی یک کسب و کار را آسان‌تر از هر مقطع دیگری در تاریخ می‌کند. با این حال، اگرچه کارآفرینی در حال تبدیل شدن به یک مسیر اصلی برای بسیاری از افراد است، اما این مسیر لزوماً برای همه یکسان نیست. در واقع انتقال و جابجایی از یک شغل با درآمدی قابل پیشبینی به شغلی با درآمد بی‌ثبات به چیزی بیش از دانش تجاری نیاز دارد. این انتقال نیازمند تغییر اساسی در طرز فکر شماست. چه بخواهید یک کسب و کار راه اندازی کنید یا نه، توسعه ویژگی‌های ذهنی یک کارآفرین به شما این شانس را می‌دهد که در قرن 21 پا به پای تکنولوژی زندگیتان را بهبود ببخشید. در این میکرولرن به چنین پرسش‌هایی پاسخ داده می‌شود. چگونه مشوق‌های پولی واقعاً می‌توانند به انگیزه نیروها آسیب برسانند؟ چرا چمدان مدرن 5000 سال پس از طلوع چرخ اختراع شد؟ چرا یک صندوق تأمین مالی به طور مرتب جلساتی را برای بهره‌گیری از انتقادات منفی برگزار می‌کند؟ میکرو شماره 2. یادگیری سازگاری و انعطاف همراه با تغییر برای موفقیت در دنیای مدرن ما ضروری است. تصور کنید که همین 10 سال پیش شخصی به شما گفته بود که می توانید دکمه ای را روی تلفن خود فشار دهید و در عرض چند دقیقه ماشین شما حرکت کند. نه تنها این مورد، بلکه شما می توانید بدون هیچ گونه مبادله فیزیکی پول هزینه خدمات را بپردازید و بدون بیان کلمه‌ای با ماشین به مقصد دقیق خود برسید. احتمالاً اگر 10 سال پیش این حرفا را می شنیدید، آنها را باور نمی کردید. اما امروزه اپلیکیشن های به اشتراک گذاری خودرو مانند اوبر دیگر یک معجزه به نظر نمی رسند. در واقع آنها در دهه اخیر به قدری رایج شدند که این روزها حتی اگر چند دقیقه تأخیر در راه افتادن ماشین خود داشته باشید، ممکن است از آنها شکایت کنید. این نابرابری نشان می‌دهد که فناوری چقدر سریع هنجارهای اجتماعی فرهنگی ما را تغییر می‌دهد. مفهومی به عنوان قانون مور نشان می‌دهد که از سال 1960 قدرت محاسبات 2 برابر شده است. برای تجسم تأثیر چنین رشد تصاعدی، تصور کنید که 1 متر به جلو راه افتاده اید و سپس به مدت 30 روز هر روز این مسافت را 2 برابر کنید. شما گام‌های کوچکی برمی‌دارید، اما در پایان روز 30 1,073,000,000 متر راه رفته اید. به همین ترتیب ایده‌هایی مانند واقعیت مجازی فراگیر، ماشین‌های خودران و فضاپیماهای تجاری با سرعت بیشتری از واقعیت علمی محقق می‌شوند. در عین حال این رشد با سرعت تصاعدی فناوری‌های رایانه‌ای، مدل‌های تجاری سنتی و هزینه‌ها را در زنجیره تأمین مختل می‌کند. این اتفاق نه تنها منجر به اتوماسیون کردن مشاغل انسانی می‌شود، بلکه به نظر می‌رسد که نیروی کار با وضعیت بسیار بدی مواجه می‌شود. اکثر سازمان‌های بزرگ امروزه گرفتار فرهنگ‌هایی هستند که با سرعت در حال تغییر جهان هماهنگ و مناسب نیستند. کارکنان شرکت‌ها معمولاً زیر بار فرهنگ‌های منسوخ شده مانند برنامه‌ریزی بیش از حد، جلسات غیر ضروری، سیاست‌های اداری و انفجار بودجه له می‌شوند. بنابراین جای تعجب نیست که اکثر کارگران حقوق بگیر در اقتصاد غرب از ایالات متحده تا استرالیا از شغل خود احساس نارضایتی می‌کنند. از سوی دیگر، کارآفرینان موقعیت مناسبی برای پیشرفت در پاسخ به این تغییرات اقتصادی و اجتماعی دارند. همچنین تصادفی نیست که از سال 2014 مشاغل اقتصادی مستقل در ایالات متحده 3 برابر سریعتر از بقیه مشاغل اقتصادی رشد کرده است. در همین حال سرمایه‌گذاری جهانی ریسک پذیر تنها در سال 2017 50% افزایش یافت.
سازگاری با تغییرات برای کارآفرینی امری اساسی و ضروری است. اما همچنین اگر بخواهید در جهانی پیشرفت کنید که با سرعتی بی سابقه به حرکت خود ادامه می‌دهد، برخورداری از یک ویژگی الزامی است. بیایید در بخش‌های بعدی با دقت بیشتری به طرز فکر کارآفرینی و این ویژگی منحصر به فرد نگاه کنیم. میکرو شماره 3: پذیرفتن شکست و رنج ابزار اصلی برای رشد است. آیا تا به حال سعی کرده اید یک مهارت جدید را بیاموزید و به این نتیجه رسیده باشید که اصلاً برای شما مناسب نیست؟ شاید تصمیم گرفتید گیتار زدن بیاموزید، اما بیشتر از چند آکورد یاد نگرفتید و بعد گیتارتان را در کمد گذاشتید و به فراموشی سپردید. شاید هم در اوایل یادگیری یک زبان جدید به بنبست خوردید و به این نتیجه رسیدید که اهل زبان آموختن نیستید. اگر تا به حال در مسیر یادگیری یک مهارت جدید خود را کنار کشیده اید و فکر می کنید این مهارت برای من مناسب نیست یا برای آن مناسب نیستم، باید بدانید که خودتان به خاطر داشتن این طرز فکر ثابت مقصر هستید. روانشناس کارول دوک معتقد است 2 نوع ذهنیت وجود دارد: ذهنیت ثابت و ذهنیت در حال رشد. یک طرز فکر ثابت فرض می کند که شما با سطح مشخصی از هوش، توانایی و خلاقیت متولد شده اید و همین ویژگی های از بدو تولد شما تعیین می کند چقدر می توانید در مسیر زندگی خود موفق باشید. از سوی دیگر، ذهنیت در حال رشد همه ویژگی ها را قابل انطباق و سازگار می داند. این دیدگاه همه شکست ها را نوعی بازخورد می داند که باعث رشد شخصی شما می شود. برای موفقیت در هر چیز جدید، چه یادگیری زبان یا راه اندازی اولین شرکت خود، داشتن یک طرز فکر در حال رشد بسیار مهم است. دلیلش هم این است که یادگیری هر مهارت جدید ناگزیر شامل داشتن تجربه از ناراحتی و آسیب به اعتماد به نفس شماست. ممکن است مجبور شوید قبل از اینکه کاری را درست انجام دهید، همان آکورد را 70 بار تمرین کنید. همچنین احتمالاً در طول مسیر ناراحتی و ناامیدی بیشتری را تجربه کنید. اما اگر نمی توانید قبول کنید که این بخشی طبیعی از فرایند یادگیری است، احتمالاً در این مسیر باقی نمی مانید. برای تحمل چنین چالشی، اعتقاد شما به خودتان باید از چیزی غیر از اعتقادات بیرونی ناشی شود. در واقع ایجاد محیطی که انتقادات منفی را تقویت می کند می تواند ابزار قدرتمندی برای توسعه شخصی و تجاری محصول شما باشد. صندوق سرمایه گذاری بریجواتر را در نظر بگیرید که جلسات منظمی را به نام شبکه‌های چالشی برای تقویت انتقادپذیری در محل کار تشکیل دادند. ایده این است که با مواجه شدن با بازخوردهای منفی که سازنده نیز هستند، می توانید هر چیزی که می تواند مانع شما شود را از میان بردارید و خودتان را توسعه دهید. مانند تغییر فرهنگ شرکت، شکلگیری ذهنیتی که شکست را میپذیرد هم نیاز به تمرین دارد. اما این تمرین بسیار مهم است، زیرا سفر کارآفرینی مانند دوی ماراتون است، نه دوی سرعت. در نهایت به یک هدف پیشران و مشوق نیاز دارید تا شما را از خط پایان مسابقه عبور دهد. میکرو شماره 4: قبل از شروع سفر کارآفرینی خود، انگیزه‌های خود را بیابید. فرض کنید با یک دوست برای شام بیرون می روید و به خودتان قول می دهید که از دسر خوردن صرف نظر کنید. اما وقتی زمانش فرا می رسد، دیدن تکه براق کیک شکلاتی دوستتان دهانتان را پر از آب می کند. می خواهید پیشخدمت را صدا بزنید، اما هشدار اخیر پزشک خود را در مورد خطر ابتلا به دیابت نوع Z به یاد می آورید. شما برای میلان تکه کیک شکلاتی مقاومت می کنید و دلیل خوبی هم دارید. تحمل یک چالش دشوار زمانی آسان‌تر است که هدف مشخصی در زندگی و همچنین کسب و کار شما وجود داشته باشد. در دهه 1970 روانشناس ادوارد دسی آزمایشی را انجام داد. این مطالعه نشان می‌داد چگونه دانش آموزانی که برای شرکت در آن آزمایش دستمزد می‌گیرند نسبت به آنهایی که هیچ انگیزه پولی ندارند علاقه کمتری به حل مشکلات دارند.
انگیزه درونی نه تنها یک تقویت کننده عمل کرده است، بلکه آن اشتیاق ضروری را در مواقع سخت فراهم می کند. در واقع بیشتر کارآفرینان از آنچه به عنوان طوفان ناامیدی یا دوره‌های موقت تنهایی و سرخوردگی می‌شناسند، عبور می‌کنند. تنها زمانی که به کاری که انجام می‌دهید ایمان داشته باشید، می‌توانید پستی‌ها را بدون غرق شدن در شک و تردید به خود تحمل کنید. اما برای روشن شدن هدف خود، باید صادق باشید که چرا می‌خواهید در وهله اول سفر کارآفرینی را آغاز کنید. فقط به عواقب مشخص ترک شغل فعلی و احتمالاتی که ممکن است به همراه داشته باشد فکر نکنید، بلکه از خود بپرسید که آیا واقعاً نیاز دارید که شغل خود را رها کنید؟ شاید به جای اینکه این کار را انجام دهید، بتوانید به یک شغل فریلنسری رضایت دهید. برای پی بردن به ریشه انگیزه واقعی خود، روش 5FS نویسنده را امتحان کنید. این تمرینی است که می توانید هر چند ماه یک بار انجام دهید تا از زندگی خود به خوبی استفاده کنید. چند برگه کوچک بردارید و 5FS را روی آنها یادداشت کنید. آزادی، استقلال مالی، رضایت، تناسب اندام، دوستان و خانواده. در مرحله بعد به خودتان در هر یک از این حوزه‌ها از 1 تا 10 امتیاز بدهید. با امتیاز دادن به خودتان در هر بخش زندگی می توانید ارزیابی کنید که آیا زمان انجام یک حرکت جسورانه فرا رسیده است یا خیر. ممکن است وقتی در مورد وضعیت خود فکر کردید متوجه شوید که واقعاً آنقدر هم بد نیست. اما اگر متوجه شدید که در 3 یا چند مورد از این 5 زمینه کمبود دارید، پس انگیزه روشنی برای ایجاد یک تغییر بزرگ دارید. میکرو شماره 5: جمع آوری و پیوند ایده ها پایه و اساس کارآفرینی را تشکیل می دهد. در اینجا یک آزمایش فکری وجود دارد. تصور کنید که یک اسکیت بورد، یک دوچرخه و یک موتورسیکلت دارید. حال هر شی را به اجزای اساسی آن تجزیه کنید. اسکیت بورد از یک عرشه، چرخ و فرمان تشکیل شده است. دوچرخه دارای دسته، صندلی، پره و زنجیر است. حالا به این فکر کنید که چگونه می توانید این بخش‌ها را برای ساخت یک شیء جدید با هم ترکیب کنید. به عنوان مثال، می توانید با ترکیب عرشه اسکیت بورد، صندلی دوچرخه و مخزن و موتور یک جت اسکی بسازید. این فرایند ساختار شکنی و بازسازی با تفکر اصولی اولیه شناخته می شود و ابزاری است که توسط برخی از موفق‌ترین کارآفرینان جهان از جمله ایلان ماسک و جف بزوس استفاده می شود. تفکر اصولی اولیه به جای بهبود تدریجی خدمات و محصولات موجود به تبدیل ایده‌های موجود به پیشنهادات نوآورانه کمک می کند. در حالی که این مدل فکری در عمل ساده به نظر می رسد، اما در واقع اصلاً آسان نیست. یک مثال کلاسیک برای نشان دادن چالش تفکر اصولی را می توان در چمدان‌های جدید و مدرن یافت. با وجود اینکه قدمت پاکت‌های پیام‌رسان و واگن‌های چرخدار به روم باستان برمیگردد، هیچ کس به فکر ترکیب این دو نبود. تا اینکه در سال 1970 میلادی، زمانی که برنارد سادو یک کارگر فرودگاه را مشاهده کرد که یک ماشین سنگین را روی یک سکوی چرخدار حمل می‌کرد. به همین ترتیب 5000 سال پس از اختراع چرخ، اولین چمدان چرخدار اختراع شد. اکثر کارآفرینان موفق مشاهدات و تجربیات زندگی واقعیشان را به هم متصل می‌کنند تا ایده‌های جدیدی ارائه دهند. اما قبل از اتصال نقاط باید آنها را به درستی جمع‌آوری کنید. بهترین راه برای انجام این کار این است که هر هفته 2 تا 4 ساعت برای یادگیری وقت بگذارید. محتوای مفید و کاربردی را تنظیم کنید و به طور فعال زمانی را برای انجام آن برنامه‌ریزی کنید. چه در طول رفت آمد صبحگاهی یا زمانی که در باشگاه هستید. هرگز توانایی شهودی خود را برای دریافت اطلاعات هنگام خواندن کتاب یا گوش دادن به پادکست دست کم نگیرید. گردآوری نکات کلیدی همان چیزی است که منابعی را در اختیار شما قرار می‌دهد که می‌توانید از آنها الهام بگیرید تا هدف کارآفرینی خود را پیدا کنید. هرچه نکات بیشتری جمع آوری کنید، فرصت‌های بیشتری برای حل مشکلات در جهان خواهید یافت. و در نهایت،
غنیسازی درک خود از جهان به شما کمک می‌کند تا این نقاط کلیدی را به هم متصل کنید. میکرو شماره 6. همیشه محصول یا خدمت پیشنهادی خود را قبل از اجرای ایده آزمایش کنید. بیایید بگوییم که شما لحظه‌ای را سپری می‌کنید که متوجه می‌شوید ای کاش زمان بیشتری برای خرید محصولات تازه داشتید. با مشاهده یک فرصت تصمیم می‌گیرید یک سرویس اشتراک جعبه میوه راه اندازی کنید. شما فرض می‌کنید که دوستانتان در این اپلیکیشن ثبت نام می‌کنند و سر و صدای زیادی به راه می‌افتد. اما تصمیم می‌گیرید تا زمانی که همه چیزها را متوجه نشدید به کسی چیزی نگویید. بنابراین وقت خود را تلف نمی کنید و تمام پسنداز خود را برای راه اندازی استارتاپ خود سرمایه گذاری می کنید. شما با یک عمده فروش شریک می شوید، یک توسعه دهنده نرم افزار استخدام می کنید و اپلیکیشن را می سازید. با سرعت رو به جلو حرکت می کنید تا روز راه اندازی فرا می رسد. ناگهان از کمبود تعداد دانلودها متعجب می شوید. چه چیزی اشتباه پیش رفت؟ خب معلوم است که در واقع اکثر دوستان شما ترجیح می‌دهند در صورت داشتن گزینه خرید حضوری به خرید میوه از سوپرمارکت ادامه دهند. پس یادتان باشد که هرگز ایده خوبی نیست که در اولین تلاش خود 0 تا 100 همه کارها را انجام دهید. با این حال نتیجه گیری زود هنگام یکی از رایج‌ترین اشتباهاتی است که کارآفرینان مرتکب می‌شوند. یک دامه به همان اندازه رایج این است که ایده خود را قبل از به اشتراک گذاشتن آن با هر کسی یا آنچه به عنوان تجزیه و تحلیل مشکل آفرین شناخته می شود در ذهن خود نگه دارید. در نتیجه این عادات ناقص تقریباً نیمی از استارتاپ ها در بازار شکست می خورند. خوشبختانه استراتژی های کم هزینه‌ای برای ممانعت از نتیجه گیری سریع و فلج تحلیل وجود دارد. حال بیایید به این سوال بپردازیم که چگونه می توانید بفهمید که ایده تان کار خواهد کرد یا نه؟ از کجا بفهمید که مشتریان شما واقعاً آن را می خواهند یا خیر؟ هنگام آزمایش ایده تان باید فرضیاتی را که آزمایش می کنید بر اساس سطح ریسک آنها اولویت بندی کنید. این مرحله به عنوان شناسایی فرضیات ساخت یا شکست شما نیز عنوان می شود. به عبارت دیگر روی مفروضاتی متمرکز بمانید که برای کسب و کار شما بسیار حیاتی هستند. به عنوان مثال بنیانگذاران اوبر، تراویس کالانیک و گرت کمپ چند فرضیه کم خطر را در مورد پلتفرم خود که رانندگان را با متقاضیان تاکسی به هم مرتبط می‌کند مطرح کردند. اکثر مردم گوشی هوشمند دارند و از پرداخت آنلاین خوشحال هستند. اما چیزی که آنها نمی توانستند با اطمینان حدس بزنند این بود که مردم با کمال میل سوار ماشین یک غریبه می شوند یا خیر. بدون بررسی اولیه مشتریان در مورد این عامل اساسی یعنی اعتماد ممکن بود اوبر هرگز به موفقیتی در بازار دست نیابد. شما هم برای شناخت انگیزه های مشتریان خود آنها را درگیر فرآیند کنید. حتما از سوالات باز استفاده کنید، مثلا چرا؟ برای کشف معنای عمیق‌تر خواسته ها و نیازهای مشتریان از آنها سوال بپرسید. این همان چیزی است که به شما کمک می‌کند تا روی چیزهایی که نمی‌دانید تمرکز کنید. بنابراین می‌توانید ارزش پیشنهادی خود را به طور عینی درک کنید. میکرو شماره 7. وقت شما ارزشمند است، پس تمرکز خود را محدود کنید و عوامل حواس پرتی را حذف کنید. هر روز ما وظیفه داریم تصمیماتی بگیریم. برخی از آنها ممکن است جزئی به نظر برسند، مانند نخ دندان کشیدن یا عدم استفاده از نخ دندان. اما تصمیمات ضعیف تکرار شده در مدت طولانی می‌تواند تأثیر فاجعه باری داشته باشد. اگر هر روز نخ دندان نکشید، آنگاه قدمی به پوسیدگی دندان نزدیکتر می‌شوید. درک ارزش آن چیزی که ممکن است یک فعالیت بی اهمیت به نظر برسد آسان است. به طور مشابه بررسی ایمیل خود در هر 15 دقیقه ممکن است در حال حاضر بی اهمیت به نظر برسد. اما وقتی این کار را روزانه انجام می دهید در واقع به زمانهای تلف شده شما اضافه می شود. در نظر بگیرید که هر فرد به طور متوسط 2617 بار در روز گوشی خود را لمس می کند. اگر فرض کنید که این حالت بین 5 تا 45 دقیقه طول می کشد، واضح است که عادات بی ملاحظه زمان گرانبهای شما را از بین می برند.
پس عوامل حواس پرتی را از بین ببرید. به مدت زمانی که صرف واکنش به اعلان هشدارها درباره آخرین ایمیل می‌کنید فکر کنید. آمار زمان صفحه نمایش خود را بررسی کنید. اگر 3 ساعت در روز با تلفن خود کار می‌کنید، هدف خود را برای کاهش این رقم به 60 دقیقه تعیین کنید. در مرحله بعد محیط خود را با اهدافتان تطبیق دهید. هنگام کار اعلان‌های گوشی خود را خاموش کنید و از قبل برای بررسی ایمیل‌ها روزی 3 زمان را مشخص کنید. در مورد تجارت هم همینطور است. شما هر روز باید انتخاب کنید که وقت و انرژی خود را به کدام کار اختصاص دهید. سوال این است که چگونه تعیین می‌کنید کدام وظیفه شایسته و مناسب است؟ فرآیندهای اداری مانند تولید گزارش یا حضور در فضای مجازی برای تجارت بسیار مهم هستند. اما آیا تمام وقت شما را نیز می‌گیرند؟ برای متمرکز ماندن، کارهایی را که ارزش چندانی ایجاد نمی‌کنند حذف کنید. اگر یک سرویس خودکار بتواند همان گزارش‌ها را 10 بار در ماه تولید کند، منطقی است که آن را انتخاب کنید. برای مشاغلی که نیاز به توجه انسان‌ها دارند، یک دستیار مجازی را استخدام کنید. البته شما باید مهارت‌های فردی او را ارزیابی کنید و در آموزشش سرمایه‌گذاری کنید. اما استخدام کردن به شما این امکان را می‌دهد که انرژی خود را بر روی فعالیت‌هایی متمرکز کنید که ارزش افزوده دارند. در نهایت، محدود کردن تمرکز به شما این امکان را می‌دهد تا بهره‌وری خود را بدون فرسودگی به حد اکثر برسانید. به هر حال، اگر می‌خواهید کارآفرین باشید و زندگی رضایت بخشی داشته باشید، باید یاد بگیرید که چگونه هوشمندانه‌تر کار کنید، نه بیشتر. میکرو شماره 8. سخن پایانی. پیام کلیدی کتاب این است که گذار از یک شغل کارمندی به کارآفرینی میتواند خطرناک باشد. در حالی که این مسیر مناسبی برای همه نیست، برخورداری از طرز فکر یک کارآفرین در نهایت به شما کمک میکند تا در کار و زندگی خود هدفمند باشید. یادگیری این که مانند یک کارآفرین فکر کنید شما را تشویق می‌کند که عدم اطمینان، کاوش و شکست را به عنوان ابزارهایی برای رشد شخصی بپذیرید. برای تحمل فراز و نشیب‌های سفر کارآفرینی و لذت بردن از مسیر، بسیار مهم است که به جای استفاده بیشتر از زمان و توان خود، استراتژی‌هایی برای کارآمدتر شدنتان به کار ببرید. یک پیشنهاد کاربردی: قبل از عکس‌العمل فکر کنید. در 21 روز آینده هر زمان که یک احساس منفی ظاهر شد، مانند عصبانیت یا ناامیدی، خود را از واکنش به این احساس منفی دور کنید. بعد آگاهانه در مورد اینکه چگونه به آن پاسخ خواهید داد فکر کنید. مانند یک تمرین عضله‌سازی، هرچه بیشتر تمرین کنید و به احساسات خود واکنش نشان ندهید، انتخاب بهتری در نحوه تفسیر و پاسخ به محرک‌های خارجی خواهید داشت. همانطور که رفته رفته در تصمیم گیری صحیح بهتر می‌شوید، مزایای این کار هم در تجارت و هم در زندگی شما آشکار می‌شود. پیشنهادی برای مطالعه بیشتر در خصوص موضوع این کتاب چگونه این را ساختم نوشته گای راس. شما به تازگی یاد گرفته اید که چگونه از یک کارمند به کارآفرین تبدیل شوید، اما چگونه دیگران روحیه کارآفرینی را پذیرفتند. خوشبختانه با مطالعه کتاب چگونه این را ساختم، شما این شانس را خواهید داشت که داستان زندگی کارآفرینان موفق و چگونگی دستیابی آنها به موفقیت را بشنوید. در طول مسیر خواهید آموخت که سفر کارآفرینی در عمل چگونه به نظر می رسد. همچنین خواهید دید که چگونه بنیانگذاران استارتاپ با اجرای ایده های خود زندگی خود و جهان را متحول کردند، در حالی که در برابر آزمایش ها و مصیبت های مختلفی که سر راهشان قرار داشت مقاومت می کردند.